5 ویژگی مردونه که هیچ زنی نمیتونه در برابرش مقاومت بکنه. اوکی، بیاید واقعی باشیم. میدونی مشکل از کجاست؟ از همین جمله تو با بقیه فرق داری. اگر رو راست باشیم، این جمله تو با بقیه فرق داری بزرگترین دروغ عاشقانه تاریخه. ما مردها اینو میشنویم و فکر میکنیم یعنی اوه من خواستم و با بقیه فرق دارم، ولی در واقع یعنی داری مثل یه آدم معمولی و قابل پیش بینی رفتار میکنی. منم سالها گول این جمله رو میخوردم تا اینکه یک روز فهمیدم بازی کاملا عوض شده. دیگه قرار نیست متفاوت باشی، قراره به جای متفاوت بودن غیر قابل پیش بینی و جذاب باشی. تو این ویدیو 5 اصلی رو میگم که بلافاصله این حس رو توی تو ایجاد میکنه که غیر قابل پیش بینی و جذاب باشی، طوری که پارتنرت خودش حس کنه اگر تو رو از دست بده در واقع بهترین فرصت زندگیش رو داره از دست میده. اگه آماده ای پس بزن تا بریم. اصل اول برای جذاب و غیر قابل پیش بینی شدن اعتماد به نفس واقعیه، نه نمایشی. ببین، قضیه اعتماد به نفس مثل اینستاگرام نیست که بتونی فیلتر بذاری روش. اعتماد به نفس، اونم اعتماد به نفس واقعی، یعنی خودت رو بدون فیلتر بشناسی و قبول داشته باشی و یعنی دقیقاً بدونی نقطه قوتت چیه، ضعفات کجاست، گذشته‌تون چه شکلی بوده و الان دقیقاً کجای کار ایستادی. به این میگن واقعیت سنجی. یعنی چی؟ یعنی بدونی که کی هستی و از کجا اومدی و قراره به کجا بری. مثلا فرض کن وضعیت مالیتون خوب نیست و دوستتون برای چند بار میخواد ازتون پول قرض بگیره. اگه اعتماد به نفس داشته باشی اینطوری بهش میگی راستش رو بخوای الان خودم درگیر یه سری مخارجی هستم و نمیتونم کمکت کنم. این نگفتن از 1000 تا بله تصنعی هم با ارزش تره. و راستی دخترها تو تشخیص این قضیه استادن. کدوم قضیه؟ اعتماد به نفس واقعی. اونا میتونن از طرز نگاه کردن و حرف زدن و حتی راه رفتنتون هم بفهمن که اعتماد به نفستون واقعیه یا داری نقش یه آدم مطمئن رو بازی میکنی. اصل دوم که تو رو جذاب و غیر قابل پیش بینی نشون میده چیه؟ مرزگذاری محترمانه است. یعنی خط قرمز داشته باشی. یادت باشه مردی که به خودش احترام میذاره طبیعتاً به دیگران هم احترام میذاره. اما یه باور غلط اینه که فکر میکنن مرزگذاری یعنی دیوار کشیدن دور خودتون. اصلاً اینطوری نیست. مرزگذاری در واقع مشخص کردن خط قرمزاست، نه قطع کردن رابطه. یه مثال از مراجعین خودم براتون میزنم. پسر خوشتیپ و باهوشی بود اما پارتنر همیشه دیر جواب پیامشو میداد. اون به جای غر زدن یا قهر کردن محترمانه به اون دختر اینجوری گفت. بهش گفت من یه رابطه 2 طرفه میخوام و به یه رابطه 2 طرفه اعتقاد دارم. اگه احساس میکنی نمیتونی تا این حد از احترام متقابل رو بهش پایبند باشی شاید بهتر باشه مسیرمون رو از هم جدا بکنیم. میدونی نتیجه چی شد؟ جالب اینجا بود که همین صحبت صادقانه باعث شد اون دختر بیشتر بهش علاقه‌مند بشه. چرا؟ چون نشون داد مردیه که ارزش خودش رو میدونه و حاضر نیست به هر قیمتی توی رابطه بمونه. بریم سراغ اصل سوم. اصل سوم برای جذابیت یه مرد ارتباطات غیر نیازمندانه است. یعنی چی؟ اینکه وابستش نباشی. اینو جدی میگم و شما جدی بگیرید. بزرگترین اشتباه آقایون اینه که فکر میکنن هر چقدر بیشتر وابستگی نشون بدن طرف مقابل بیشتر جذب میشه، در حالی که دقیقاً برعکسه. میدونید چرا برعکسه؟ به خاطر اینه که الان میگم. خوب گوش کن. دخترها وقتی واقعاً جذب میشن که ببینن توی زندگی خودت خود واقعی هستی. یعنی روی هدفات متمرکزی، ورزش میکنی، رشد شخصیتی داری و مهمتر از همه برای ارتباط عاطفی از سر ناامیدی و نیاز اقدام نمی کنی. این استقلال و امیدوار بودنت به زندگی خودت
بزرگترین جاذبه است. مثل این میمونه که توی کشتی قوی باشی و داری ناخودآگی میکنی، نه یه تخت چوبی که صرفاً فقط نجات دهنده طرف مقابلت باشه. حالا میخوایم بریم سراغ اصل چهارم. اصل چهارم آرامش داشتنه. آرامش واقعی نشون دهنده قدرت درونی توه. یعنی تو اونقدر به خودت و مسیرت مطمئنی که لازم نمیدونی برای هر چیزی بحث کنی یا کنترلگر باشی. یادم یه روز توی بحث گروهی توی دانشگاه همه داشتن داد و بیداد میکردن و نظراشون رو تحمیل میکردن، اما یه پسر با آرامش حرفش رو و نظرش رو میگفت و یکم سکوت میکرد. همین خونسردی باعث شد یکی از همکلاسیای باهوش و نخبه اون دانشگاه که اونجا بود جذبش بشه و بعداً رابطه عاطفی جدی رو با هم شکل بدن و حتی ازدواج بکنن. میدونید چرا؟ چون توی دنیای پر استرس امروز آرامش یه سوپر قدرت واقعیه و همه بهش نیاز دارن. خیلی خوب، بریم سراغ اصل پنجم که نیاز داریم برای جذابیت: بهداشت ظاهر و آراسته بودن. نه، منظورم این نیست که حتما باید مدل موی خاصی داشته باشی یا لباسهای گرون قیمتی داشته باشی. نه، قضیه خیلی ساده تر از این حرف هست. تمیز و آراسته باشین. بیشترین شکایت دختر از آقایون رعایت نکردن بهداشت شخصیه. همین که موهاتون تمیز باشه یا حتی یه لباس مرتب اتو کشیده و تمیز بپوشین و بدنتون بوی خوب بده. آراسته بودن یعنی همین، مرتب بودن لباس ها، بوی خوب دادن. کافیه تا یه سر و گردن از بقیه تو این موردی که گفتم بالاتر باشین. فکر کنین مثل این میمونه که توی اتاق شلوغ تنها کسی باشین که پنجره رو باز کرده و هوای تازه اومده تو. اوکی، حالا که با این 5 اصل آشنا شدی، احتمالاً با خودت فکر میکنی خب اینا که عالی بودن، ولی چطور واقعاً توی زندگی روزانه‌ام ازشون استفاده بکنم؟ شماره 1 اینه، خوب گوش کن. راهکارهایی رو میخوام بهت بگم که با اون راهکارها میتونی بهترین خودت باشی. هر روز 10 دقیقه با خودت خلوت کن. فکر کن این 10 دقیقه مثل اینه که هر روز باتری روحت رو داری شارژ میکنی. صبح که از خواب بیدار میشی، قبل از چک کردن پیام ها این کار رو لطفاً انجام بده. خیلی تأثیر داره. قطعا نتیجهش رو خیلی زود میبینی. این کاریه که خودم و خیلی از افرادی که بهشون مشاوره دادم انجام دادن. یه دفترچه بردار و از خودت بپرس امروز میخوام چی کار کنم که به هدف اصلی زندگیم نزدیک تر بشم. 3 نقطه قوت خودت رو بنویس. مثلا اینجوری بگو صبرم زیاده، خلاقم، یا دیگران رو خوب درک میکنم. یه نقطه ضعفی هم که میخوای اون روز بهبودش بدی رو مشخص کن، ولی بهش به چشم یه فرصت نگاه کن، نشکست، تا اعتماد به نفست هم خراب نشه. یادت باشه خودشناسی مثل باز کردن یه اپلیکیشن جدید تو وجودته. هر روز چیزای تازه‌ای از خودت کشف میکنی. بریم سراغ دومین راهکار نگفتنه. نگفتن رو تمرین کن. اینجوری بهش فکر کن هر بار که به چیزی که نمیخوای نمیگی، در واقع داری به چیزایی که واقعا میخوای بله میگی. توی روابطت اگه دوستت برای چندمین بار دیر به قرار میرسه، محترمانه بهش اینجوری بگو من برای وقتم ارزش قائلم دوست من، و دوست دارم وقتی رو با هم میگذرونیم به اندازه کافی با کیفیت باشه. توی کار اگه همکارت باز میخواد کارش رو به تو بسپاره، بگو متاسفانه الان خودم درگیر پروژه‌ام، نمیتونم کمکت بکنم. یا توی خانواده اگه فامیل برای چندمین بار میخوان توی هفته بیا خونه شما، بهشون اینجوری بگو این هفته نیاز به استراحت دارم، هفته بعد حتما همدیگر رو میبینیم. نگفتن محترمانه نشون دهنده اینه که تو برای خودت و زمانت ارزش قائلی. راهکار 3، زندگی خودت رو بساز. مثل یه بازیگر اصلی توی زندگی خودت باش. یادت باشه تو نویسنده زندگی خودتی، نه بازیگر
نقش دوم توی زندگی دیگران. این جمله خیلی قشنگ و مهمیه. توجه داشته باش. دوستات رو عاقلانه انتخاب کن. آدمایی که انرژی مثبت میدن، اونا رو توی زندگیت راه بده. اون آدما تو رو به جلو میبرن و موفقیتات رو جشن میگیرن. همینطور سرگرمیایی که واقعا دوست داری رو دنبال بکن. چه گیتار زدن باشه، چه فوتبال بازی کردن، چه عکاسی، اینا که سوخت‌های روزانه‌تن. هدف‌هات رو زنده نگه دار. هر روز یه قدم کوچیک به سمت هدفات بردار. حتی اگه فقط 5 دقیقه مطالعه کردن باشه. فکر کن زندگی مثل یه باغچه است. اگه خوب ازش مراقبت کنی حتما گل میده. حالا بریم سراغ 4مین راهکار. 4مین راهکار اینه: تمرین کن تو هر شرایطی آرامش رو فراموش نکنی. وقتی توی ترافیک گیر کردی، اون وقت چی؟ اون وقت به جای داد زدن از این فرصت استفاده بکن و یه پادکست آموزشی گوش بده، یا سریع یوتیوب رو روشن کن و به صحبت‌های آموزشی که دوست داری گوش بده. یا وقتی کسی با نظرش سعی میکنه تو رو عصبانی کنه، فقط لبخند بزن و بدون که ارزش انرژی منفی رو نداره عزیزم. 5مین راهکار: به ظاهر خودت رسیدگی کن. مثل یه برند لوکس باش. فکر کن ظاهرت مثل ویترین مغازته. مردم اول اینو میبینن، بعد تصمیم میگیرن داخل بیان یا نه. بنابراین هر روز دوش بگیر، نه فقط برای تمیز بودن، بلکه برای انرژی گرفتن و شروع یه روز تازه. لباسهای تمیز و اتو کشیده بپوش. لازم نیست گرون باشن و فقط مرتب باش. بهداشت شخصی رو هم جدی بگیر. مسواک زدن، استفاده از دئودورانت، کوتاه کردن ناخن‌ها، اینا نکات کوچیکی هستن که تأثیر بزرگی توی زندگیت دارن. و یادت باشه وقتی ظاهر مرتبی داری، ناخودآگاه اعتماد به نفس بیشتری هم پیدا میکنی. دقت بکن، همینه که گفتم برای افزایش آرامش خودته، برای افزایش اعتماد به نفس خودته. پس این 5 قدم رو به چشم یک مسیر در نظر بگیر و نه یک مقصد. بعضی روزا ممکنه توی همه‌شون موفق باشی، بعضی روزا هم فقط توی 1-2 تاشون، و این کاملا طبیعیه. مهم اینه که همیشه به خودت یادآوری کنی که تو شایسته بهترین ها هستی و هر روز داری یه قدم به سمت بهترین نسخه خودت برمی‌داری. و حالا نوبت توه. به نظرت چه ویژگی های دیگه‌ای توی مردها میتونه برای خانم‌ها جذاب باشه؟ تو کامنت ها برام بنویس. و اگه فکر میکنی این محتوا برات مفید بوده، خوشحال میشم حتما لاورا رو ساب بکنی و با دوستات هم به اشتراک بگذاری. شاید اونها هم چنین محتواهایی رو دوست داشته باشن. عاشقانه هاتون پایدار.